بخش حال شما هست و موضوعی که در نخست برنامه هم براتون یادآور شدیم، امروز در ارتباط با دیابت یا مرض شکر صحبت می‌کنیم. جناب محمد آصف آرام متخصص داخله در بخش دیابت در کنار ما هستن و بیشتر جزئیات از ایشان می‌شنویم. صبحتان بخیر، خوش آمدید. سلامت باشین، به نام خداوند داد و خرد. سلام خدمت شما و تمام عزیز دستنگاران تحقیقتان و تمام عزیز بیننده هایی که فعلا از پرده های تلویزیون خود ما را تماشا میکنند. بسیار خوش آمدین جناب دکتر. سلامت باشین. ما از این شنیدیم که فلان نفر شکر داره و موضوعات دیگری است و برشان گفته میشه که اینا شکر دارن، ولی ما معلومات کافی در رابطه با شکر نداریم. ببینید که شکر چی هست و کیا مصاب میشن به مریضی شکر؟ تشکر. شکر یک آفت متابولیزمی هست یا آفت سوخت ساز بدن است. بله. که از باعث فقدان نسبی انسولین و یا مقاومت در مقابل تاثیرات انسولین که باعث برهم خوردن متابولیزم یا سوخت ساز شحم ها، پروتین ها و قندیات میشه به وجود میاد. و این میتونه که هر کس مصاب بسازه. بله. پیر و جوان، خرد و کلان مصاب بسازه. منتها واقعاتی که نوع اول شکر از 10 فال زیادتر است. بله. و نوع دوم شکر در کسایی که بالای 40 سال از زیادتر است، اسناد وجود داره فعلا قصد قید نیست. میتونه واقعاتی باشه تایپ 2 در جوان 10 فال به وجود بیاید، یا میتونه واقعاتی باشه که تایپ 1 در بزرگسالا به وجود بیاید. و شکر توان با یک تعداد اعراض میباشه که تشنگی زیاد، ادرار رفتن زیاد و وزن باختن بدون دلیل در تایپ 1 بسیار متبارز می باشه. اما تایپ 2 شکر همی اعراض متبارز نیست، به شکل تصادفی وقتی که مریضا و شفاخانه ها و یا کلینیک ها مراجعه می کنند و یا طبعا با اختلاط چشمشان مشکل پیدا می کنند، قلبشان مشکل پیدا می کنند یا سکته دماغی می بینند، وقتی به دکتر سایبا مراجعه می کنند معاینه‌شان وقتی تکمیل میشه تثبیت میشه که یا شکر دارند. بله. مرض شکر میتونه ارثی هم باشه؟ در پتوجنز مرض شکر ارثیت و فاکتورهای محیطی هر دو دخل است. یعنی به شکل تقریبا منصفانه بگوییم یکی بر 3 واقعات زیادتر اثرات ارثیت یا رول داره و همچنان فاکتورهای محیطی. در یک تعداد که ارثیت رول داره، خصوصا در تایپ 1 مرض شکر ارثیت رول خود داره و در این متبارز هست که یک تعداد کسایی که مثلا از مادرشان شکر می داشته باشند 3% احتمال از این میره که اولاد مصاب شکر باشه. بله. و اگر پدر شکر می داشته باشه او 6% میشه. و باز اوام در گروپ های خاص است که نگاه ژنتیک چه لی دی آر 3 و چه لی دی آر 4 ما میگیم، یا جارت دی آر 3 و دی آر 4 و یک تعداد هیبلوتایپ ها رو ما میگیم، که چقدر هیبلوتایپ ها هم شباهت داشته باشند در این مریض ها واقعات شکر در زیاد میشه. بله. جناب دکتر صاحب، در گذشته ها مطمئنن که شکر بود و وجود داشت، ولی در این اواخر بیشتر دیده میشه، بیشتر افرادی هستند که مصاب به شکر هستند. علت چی بوده میتونه؟ تشکر. بله، از گذشته های دور تا در کتاب های یونان قدیم مثل باستان شکر به نام های مختلف میشناختن و اعراض شکر داشتن. تا در سال 1921 در انکشافی که شد و انسولین کشف شد و بعد از او توانستند که مریضای شکر یک تایپی یک هستند نجات بدن. مریضی شکر فعلا در جهان در سال 2019 که ما شما قرار داریم اضافه است 435 میلیون نفر مصاب مرض شکر هستند، که در افغانستان ما اضافه تر از 1 میلیون نفر مصاب مرض شکر است. بله. و سروی هایی که از طرف سازمان جهانی IDF یا International Diabetes Federation صورت گرفته در حدود 9.6% در ارقام نشان می دهد و صدی یا مطالعه که از طرف دکترهای خود ما شما دکتر سیب اسلام سعید در هرات و کابل و قندهار صورت گرفته مشابه تقریبا با مو ارقام جهانی است که 9.9% شیوع شکر نشان می دهد. و شکر اکثرا این شکری گفتیم با این اندازه زیاد که مردم مصاب مرض شکر هستند، این انواع مختلف داره، تایپ 1، تایپ 2 جستشنال و اشکال دیگه، که زیادتر 90% واقعات تایپ 2 شکر است. تایپ 2 شکر است مقاومت در مقابل تاثیرات انسولین به وجود میاد. یعنی هر چقدر که یک نفر وزن زیاد می باشه، غذای درست استفاده نمی کنه، فعالیت فیزیکی درست نمی داشته باشه، یا همه سبب میشه که بره به طرف تایپ 2 شکر، سن بالا میره، عدم فعالیت فیزیکی، خوردن غذای سالم، یا سبب جامعه تایپ 2 شکر میشن. بله. علائمش در مرحله اول میتونه چی باشه، خصوصا نزد کودکان؟ در کودکان که اکثرا گفتیم به این ارثیت رول می داشته باشه و بدبختانه قابل وقایم تا فعلا نبود مطالعه که شده نمی باشه به وجود می آید، در اطفال اکثرا توان بود تشنگی زیاد، ادرار رفتن زیاد و یا وزن باختن زیاد می باشه و اکثرا یک تعداد واقعات می تونه با کوما مریض به شفاخانه مراجعه کنند. ما واقعاتی داریم که امی تایپ 2 و اطفال هم است که چون وزن زیاد می داشته باشند به نام او سیستم امی ما ارثیت رول
داره و سیستم تو ایمونیتی ده رول داره که به نام مودیات میشه که انواع خاص شکر از کنگاه ژنتیک مشکل می داشته باشه. منتها اعراض خاصش در اطفال تشنگی زیاد، ادرار رفتن زیاد و وزن باختن زیاد است. بله جناب دکتر صاحب، علت هایی که نزد مردم است، نزد افراد اشخاص مختلف هستند، علت ها را اشاره میکنن. مثلا بگن که در گذشته ها روغن نباتی نبود، روغن زرد بود و استفاده که از او روغن میکردن نبود، ورزش کردن که یک تعداد کسا میگن که ورزش نمیکنن، میگن راه نمیرن، این علت ها را اشاره میکنن. آیا این علت ها بوده میتونه در مریضی شکر؟ تشکر آصفی صاحب. خود شکر تایپ 2 بیشتر گفتیم که این 90% شکر نوع تایپ 2 تشکیل میده. در شکر نوع تایپ 2 باید یکی از دلایل عمده چاقی هست، داون ریگولیشن است. اپ این داون ریگولیشن در شکر قاعده هست که هر چقدر که وزن زیاد میره و سپورت موجود نمی باشه، آخذای که انسولین یک هورمونی است که از غده پانکراس افراز میشه و این میره سبب از میشه که گلوکوز ما شما غذایی که میخوریم این گلوکوز داخل اجرا بسازه. وقتی داخل اجرا ساخت این توسط مو پروسه میخانیکی میره به انرژی تولید میشه، مثل که تید موتر مصرف میشه اما وقتی که وزن زیاد میشه اینمی آخذه هایی که در قسمت وجود داره اینمی سویش پان میشه. هر چقدر وزن زیاد میشه این آخذه ها پان میشه، هر چقدر وزن کم می باشه آخذه ها زیاد می باشه، یعنی میتونه انسولین به آخذه ها وصل شده گلوکوز داخل اجرا کنه و اعتراق برسانه. بله. و وقتی که ما شما از روغن استفاده میکنیم، مثلا روغن های نباتی یا زرد، اما مادرای کمو خانمایی که بیچاره زحمت میکشیدن در وقت روغن میساختن، اگر شما پروسه به جامدن مسکه و روغن یارو ببینید که تمو شیرزنه بسیار کلان است و او را وقتی که کار میکنه هر 3-4 ساعت زحمت میکشتن، اضافه 4-5 هزار کالری انرژی مصرف میکردن تو همون مسکه شو بخورن. وقتی که به اون شکل تهیه میشد هیچ مشکل نبودی، به خود مصرف که انرژی پس هم خود انرژی میگرفت. اما بدبختانه حالا خب به شکل سنتیک فیزیکی بیشتر بود و متاسد همین سیستم ماشینری که امروز وجود داره. ما شما اکثرا در خانه میبریم در موتر، بعد از وظیفه بالاخره پس در موتر و زیاتر مثلا اضافه میشینیم. بله. در حالی که امی عدم فعالیت فیزیکی، انرژی زیاد گرفتن، نوشابه‌های گازدار استفاده کردن، شینی باب استفاده کردن، یعنی می عدم غذای صحی کلش یکی از عواملای از باب دیابت است که یک مطالعاتی که در سه وقایع دیابت صورت گرفته سر از تاکید میکنه. مثلا مطالعه که در چین صورت گرفته، در چین مطالعه که صورت گرفته یک تعداد زیاد مریضا را در طول 6 سال تحت مطالعه قرار دادن. یک لایف استایل مودفیکیشن است یا تغییر رژیم غذایی که بعد تاوش بس میکنیم. ایره تحت مطالعه قرار دادن. وقتی که تنها لایف استایل مودفیکیشن رو در نظر گرفتن، دیدن که تقریبا 31% میتونه آمار دیابت یا کاهش بده. او هم در اون مریضای دیابته که میرن به طرف یعنی انگیزی زیاد یا فاکتور زیاد برای دیابت دارن که ما از اون رو به نام آی جی اف یاد میکنیم، یا سویه گلوکوز گشنگیشان بین 100 تا 125، سویه گلوکوز 2 ساعت بعد از نانشان که با 75 گرام گلوکوز میخورن و بین 140 تا 199 هست، و یا ایوانسی شان که معاینه مدرن شکر از بین 5.7 تا 6.4 است که ارقام بیوشیمیک است، دیگه چیزی گفته نمیشه دربارش. این در این حالت که میره به طرف دیابت ریسک بالا داره. ما چطوری بتونیم که از این مرحله که در قله دیابت است که میخواد دیابت چه جلوگیری کنیم؟ همین استدی که در چین صورت گرفته میگه که یک تک شورا صورت چین، ژاپن، یو اس ای، آمریکا، فنلاند صورت گرفته. چینایی ها 6 سالی مدت تحت مطالعه قرار دادن، یک تعداد زیاد مریضا را، 31% کسایی که تنها رژیم غذایی مراعات میکردن مانع به جامعه تایپ 2 شدن، کسایی که فعالیت فیزیکی مشخص داشتن 46% و کسایی که در گروه که هر دو هم فعالیت فیزیکی و هم رژیم غذایی بود 42% یا کاهش دادن. مثلا مطالعه که در آمریکا صورت گرفته، مطالعه که در آمریکا صورت گرفته، یک تعداد زیاد مریضا را که مسکوک هستند به طرف راسیا رسک دارن به طرف دیابت تایپ 2 یا تحت مطالعه قرار دادن. و تحت مطالعه دیدن که در اون گروپی که ما هیچ نفعالیت فیزیکی است و نه دایت است، موقعات دیابت خیلی کم زیاد بوده، اما گروپی که در دایت و فعالیت فیزیکی و لایف استایل مودفیکیشن است، به این گروپ واقعا نصف واقعاتی که در اون گروپ به وجود آمده دیابت دایی کاهش داشته. و اما تو در ایندیا چون ما در ایندیا زیادتر تقلید نکنیم به خاطر نژاد ایندیا با افغانا و پاکستانیا یا در یک ساعه زندگی میکنن، وقتی یا مطالعه کردن کسایی که چاق هستند و چاقی یک از فاکتورها هست، دیدن که هم فالت فیزیکی و هم درک تراپی و دوایی که برای وقای دیابت داده میشه مانع به وجود آمدن دیابت میشه. ژاپنیا تحقیقی که ژاپنیا کردن یک تعداد مریضای خود 522 مریض رو تحت تحقیق قرار دادن و به این شکل مطالعه کردن، دیدن که می خود فالت فیزیکی و رژیم غذایی در وجود آمدن مانع شدن دیابت رول است ارسی داره، بسیار اساسی داره. آمریکا تاکید میکنن که وقتی که ما فالت فیزیکی بیشتر از دوا میتونه تاثیر خوب داشته باشه
بسیار خصوصا کسایی کاهل هستن و وزن زیاد دارن. در نوعیت یکش گفتن که وقایع وجود نداره، در نوعیت های دیگه میتونه وقایع وجود داشته باشه که افراد متوجه باشن؟ تشکر. ما گفتیم پیشتر که ما میتونیم تایپ 2 در مجموع یا ارقامی که دیابت وجود داره، تایپ 1 تایپ 2 تایپ 1 بدبختانه طالب وقایع وجود نداره، اما تایپ 2 وقایع وجود داره. بله 90% مردمی که ما گفتیم 425 میلیون نفر، 90% تایپ 2 شکر هستن یا میتونن با یک استاد یک مطالعه که بیشتر گفتم براتون، با تغییر رژیم غذایی مثلا روزانه حداقل هفته 3 تا 5 روز برای نیم ساعت که 10 دقیقه 20 دقیقه شروع کنن تا نیم ساعت تا 35 45 دقیقه سپورت بکنن، یک و نیم ساعت یک جای مثلا کسی کارمند دولت است یا مامور است وزیر است هر کسی که است، یک و نیم ساعت یک جای نشینه، یک و نیم ساعت باید بخیر تعرق داشته باشه و روزانه سپورت داشته باشه بین نیم ساعت تا 45 دقیقه هفته 3 تا 5 روز. این و دیگر رژیم غذایی مثلا عوض از اینکه از نوشابه‌های گازدار و چینی باب و یا استفاده کنن، میتونن از آب چای و یا قهوه استفاده کنند، مثلا از رای دیگه که غذای دستی وعده غذای خود ترکاری داشته باشند، غذای خود دستی وعده غذای خود میوه بندازی که می داشته باشند داشته باشند، نان خشک استفاده شود چیزایی که بله نان خشک رول خود داره. خب هدف ما که نمی اهدافی که گفتیم که انرژی های گازدار کالری کمتر و وقتی که از یاد جلوگیری شوه و احتیاط کنن یا مانع و یابنن دیابت میشن. کسایی که نان خشک مصرف میکنن، نان خشک بدبختانه در وطن ما میان نان سفید است، با دیابت نان سفید از نان و آرد وطنی نان یا نان جو استفاده کنن، نو بهتر است. و نان خشک در مجزای شکر، ما در رژیم های غذایی که داریم در مجزای شکر با او میگیم نان خشک کمتر استفاده کنن. جناب دکتر صاحب میگن که افرادی که شکر دارن اگر جگر خون شون شکر از اونا میره درجهش بلندتر میشه، آیا چنین است؟ شکر با وجودی که کسایی در کدام حالت ها شکر بلند میره، یکی بله. وقتی که کسی شکر داره اگر اجازه بتین یک تماس بگیریم بفهم. دوباره برمیگردیم. زلگه جان روی خط تلفن هستن، همکار همیشگی ما از بی بی محروب. سلام. سلام علیکم ایمال عزیز، خوب است؟ سلام خوب است؟ تشکر میشه سوال تا مطرح بکنی زلگه جان. با دکتر صاحب مرض شکر از چی پیدا میشه و ضمناً وقایش چی هست و در طفلک ها میباشه یا خیلی بیشتر گفتیم در کودک ها میباشه؟ بله سپاسگزار هستیم، اگرچه پاسخ دادن دکتر صاحب ولی بازم کوتاه میخوایم بشنویم. تشکر. بله خود اطفال مصاب دیابت میشن که اکثرا دیابت تایپ 1 است، اما استثنا وجود داره، گفتیم که تایپ 2 که در اطفال وجود میاد باعث وزن زیاد و یا آفات اوتوایمونیتی که مشکلات ژنتیک در خود انسولین و افراز انسولین میباشن که به نام مود یاد میشه، ماتوریتی آنست دیابت اف یانگ، و یا تایپ اولی که به نام لادا یاد میشه استثنا وجود داره، در تایپ 1 میتونه در کاهلا وجود بیاد تایپ 1 شکر. بله در اطفال وجود داره، ما تقریبا اضافه از 4000 مریض طفل در سطح افغانستان داریم که مصاب دیابت هستن، در دنیا اضافه از 1 میلیون نفر است و تایپ 1 زیاد است واقعاتش. میمونه مسائل از اینکه کدام چیزها سبب بلند رفتن شکر میشه، مثلا یک مریض غذای پر انرژی میخوره، کربوهیدرات میخوره، نوشابه های گازدار میخوره، دوای خود نمیگیره، شکر بالا میره. یک مریض یک ناراحتی های عصبی، همون تو ناراحتی های عصبی میتونه سبب وجود بلند رفتن شکر شوه، سبب تغییرات هورمونی هایی که کورتیزول و ادرنالینی که در وجود افراز میشه که هورمونا سبب از این میشه که یک کانتر ریگولیشن هورمونا میگن برشان، و یا سبب از این میشه سبب شکر بالا بره، مثل که یک عادت بسیار شدید میتونه ساعت از میده شدن هارد یا بروکن هارد شد، همه تو واقعات ناراحتی های عصبی میتونه بلی سوی شکر بلند ببره. بله قابل تداوی است؟ 100% مریضای شکر قابل وقایع و پیشگیری و قابل تداوی است، یعنی شکر از بین رفتنی نیست. اما پیشتر ما گفتیم که در بعد صحبت خود که وقتی که شکر تثبیت شد در سال 1921 وقتی که انسولین کشف شد، یا تانستن مریضای تایپ 1 از مرگ حتمی نجات بدن، بله چون انسولین در وجود نداره. وقتی مریض شکر به شکل درست تداوی نشه، سوی شکر بالا یا شکر در خون بلند میره، که یک خود تزمی که اراد تشنگی داره رفتنی یاره میساده، سوی شکر بالا از گلوکوز به سوربیتول تدمی، سوربیتول در قسمت خرابی خود میکنه، در چشم، در گرده، در قلب، یعنی اگه مریض شکر اگه تداوی درست نشه چشمای خود دست میتره، بله. نابینایی هست. یک تعداد مریض هستن که شکرشون بلند میره باز پایشون قطع میکنن، مثلا در این قسمت می وقتی که انسولین سوی شکر بلند میره در چشم خرابی میکنه، چشم خود دست میتن، وقتی در قلب میزنه سکته قلبی 3 تا 500 وقات قلبی در زیاد است، و همین شکل در گرده ها گرده های خود خراب میکنن، از بین میره گرده تا تعبیر گرده بسیار گزاف است و سبب مرگ میشه، و همون شکل وقتی پا کرخت میشه زخم میشه، کرختی پیدا میکنه سبب زخم پا میشه، بالاخره اگر کنترل نشه سبب قطع پا میشه. خیلی کوتاه میشه دکتر صاحب، در ارتباط هم بگوین آیا امراض دیگر هم میتونه سبب ایجاد مرض شکر شه؟
یک تعداد بله امراض دیگه ما اوقات داریم که یک تعداد مریضای مثلا هستما هستن وقتی تداوی میتیم با دوای استرویدا این سبب یک حالت شکر میشه یک تعداد امراضی است که مثلا پانکراسی یک تعداد پانکراتایتس میشه پانکراس عملیات میشه سبب مجاد شکر میشه یک تعداد امراض اندوکراین شامل کوشینگ سیندروم است فیبروماسایتوما هست یا سبب وجود آمدن شکر میشه این امراض مختلف اندوکراین و امراض مختلف دیگه میتونه با سبب وجود آمدن شکر شوه که مقطعی است ولی اما شکر قابل تداوی هست قابل وقایه است قابل پیشگیری است بسیار خوش آمدید شکر سلامت و وقفه میگیریم پس از وقفه هم دوباره برمیگردیم.